فکر چیست؟ از کجا منشأ می‌گیرد و چگونه ما می‌توانیم توسط تفکر و تعقل درست به شناخت و معرفت جهان هستی برسیم؟ فکر چه پدیده‌ای هست و چگونه با تفکر کردن ما به آرامش واقعی درونی خود می‌رسیم؟ در حقیقت فکر میتونه زندگی انسان را از صفر متحول بکند. فکر میتونه از درون منشأ بگیره و سیگنال هایی را به جهان هستی بفرسته و جهان هستی ما را وادار به مثبت گرایی درباره انسان بسازه. اگر شما یک انسان مثبت گرا باشین و فکرتون مثبت باشه، جهان هستی هم به یک چشم مثبت به طرف شما مینگره و هر اتفاقی در زندگی شما اتفاق مثبت هست. ولی برعکس، اگر شما منفی باشین و به منفی ها نگاه بکنین و یک انسان منفی گراه باشین، در حقیقت جهان هستی هم به چشم منفی به شما نگاه میکنه. شاید بپرسین منفی گرایی یا مثبت گرایی چه تفاوت دارد؟ مثبت زمانی هست که شما فکر بکنین یک اتفاق بدی در زندگیتون افتاده، ولی در اتفاق بد شما در زندگیتون زیبایی را میبینین. این میشه مثبت گرایی. به طور مثال، طرف پسرش مریض میشه، نمیایم ملامت بکنه خود را و پسرش را و خدا را و کفرگویی بکنه که چرا پسرم مریض شده، بلکه میگه من تسلیمم به رضای خدا و شاید حکمتی هست که این پسرم مریض شده. یا هم تصور بکنید یک انسان منفیگرا هست. انسان منفیگرا همون انسان بی ایمان هست، همون انسانی است که اعتماد به خود، اعتماد به خدا ندارد. وقتی پسرش مریض میشه آغاز میکنه به ملامت کردن، آغاز میکنه به کفرگویی و این باعث میشه که پسرش مریضتر و مریضتر باشد و مریضتر شود. تفکر از انفس آغاز میشه، همون گونه که الله متعال میفرماید و فی انفسکم افلا تبصرون. ای انسان ها، آیا به نفس های خود نگاه نمی کنید؟ آیا این قلب را از درون نمی کشین، تکه تکه نمی کنین و اون قلب را محاسبه نمی کنین و کثافت هایش را بیرون نمی ریزین؟ آیا این مغز را بیرون نمی کشین و تفکر نمی کنین و نمی نگرین به این مغز که چه چیزی به مغز ما خطور می کنه، چه چیزی چشم های ما می بینه و چه چیزهایی باید ببیند؟ می بیند تا باید ببیند تفاوت دارد. چشم ما چی می‌بیند و چی را باید ببیند؟ فکر ما چه چیزی در خود دارد و چه چیزی باید داشته باشد؟ اینها تفاوت دارد. ما در طول روز شاید خیلی تفکر بکنیم، خیلی فکر بکنیم، ولی ما فکر کردن را باید بفهمیم که چگونه فکر بکنیم تا اون فکر منشی درونی داشته باشه و به یک سرانجام زیبا و خوب ختم شود. چگونه فکر بکنیم که به نتیجه برسیم؟ باید که چشمها را شست، باید چشمهای خود را و دیدگاه خود را ابتدا تغییر بدیم، چون فکر از دیدن آغاز میشه. ما وقتی یک چیز را میبینیم تازه زمانی هست که ذهن آغاز به پروسس میکنه و انالیز میکنه که این چیز چی هست. چنانچه یک اتفاقی در زندگی ما میفته و ما باید انسانی باشیم که به اتفاقات به چشم زیبا نگاه بکنیم. یعنی اگر تو روزی نمیتونی که به پای خودت ایستاد بشی و شکست خوردی، بازم باید به چشم مثبت نگاه بکنی و بگویی که این شکست شاید که نه، حتما ما برات میگم که این شکست یک سیگنالی هست برای موفقیت و تو امروز اگر شکست خوردی فردا موفق میشی. و این هست دیدگاه زیبا که در وجود خود شما نشانه ها هست، پر از نشانه های الهی که به این وجود شما باید تفکر بکنین.
تفکرات چون اگر مثبت باشه زندگی بیرون چون مثبت میشه. اگر تو هر لحظه به خود نگاه بکنی و تفکر بکنی، این تنفسی که تو حالا نفس میکشی، میلیون ها و میلیارد ها انسان این یک بار تنفس تو را حاضر هستن با جان دل خریداری بکنه، ولی برای تو رایگان هست. چشمی که بینا و میبینی، میلیاردها انسان امروز این چشم را ندارن. گوشی که با اون میشنوی، قلبی که تپش داره و جسمی که حرکت میکنه، اینها قابل دیدن هست و تو باید اینها را مثبت ببینی و بگی من چقدر انسان خوشبخت هستم که خدا اینها را به من داده، چقدر من خوشبخت هستم. واقعا من چقدر خوشبخت هستم که میتونم از این اعضای زیبا هم استفاده درست بکنم و هر باری که من به زبان خود یک چیزی را حرف میزنم، این حرف زدن خودش یک نشانی از وجود الهی هست. زبان خودش یک نشان هست، زبان یک نشانه هست که شما وجود الله را میبینید و به شناخت و معرفت او میتونید برسید. تفکر و تعقل در زندگی ما میتونه نقش بسیار بسیار بزرگ را ایفا بکند. خیلی زیبا. یک انسان تفکر میکنه و یک انسان تفکر نمیکنه. خیلی تفاوت وجود دارد میان این دو انسان. این انسانی که تفکر میکنه در حقیقت این هر لحظه شکر میکنه، هر لحظه فهم و درکش با تفکر کردن بیشتر میشه. ولی انسانی که متفکر نیست، انسانی که تعقل نداره در زندگی، یک انسان پوچ هست، یک انسان خالی هست. او نمیتونه موفق باشه چون تفکر درست نداره. او نمیتونه شخصیت بسازه چون تفکر درست نداره. او نمیتونه انسان مؤمن باشه، مؤمن واقعی، چون تفکر درست نداره. او نمیتونه شکرگزار واقعی باشه چون تفکر درست نداره. این هست که بارهای بار الله متعال در قرآن میگه آیات الهی را ما فرستادیم لعلکم تتفکرون لعلکم تعقلون، تا شما به تفکر برسید، تا شما به تعقل برسید. این آیات الهی در وجود انسان. شما الان مثلا وجود خودتون را نگاه بکنید، این سیستم هاضمه چه سیستمی هست؟ چگونه ممکنه هست که یک چیزی رو شما به عنوان سیب بخورین و این سیب در معده شما تبدیل به خون بشه، تبدیل به یک ویتامینی بشه که بدن به او ضرورت داره، او استخوان سازی بکنه، عضله سازی بشه، پوست ساخته بشه و چیزهای دیگه که در بدن شما لازم هست. آیا این قابل تفکر نیست؟ آیا واقعا این بهبود نمیده زندگی ما را؟ وقتی شما تصمیمی در زندگی میگیرید، حتی بالای تصمیم‌های زندگیتون چقدر تفکر تأثیر داره که تمام مسائل را تفکر حل میکنه و تو را به تصمیم دقیق و درست میرسونه. اول تصمیم ای که تو باید مثلا بنده باشی، تو باید یک انسان موفق باشی یا نباشی. یک انسان متفکر تصمیم میگیره که یک انسان موفق باشد، یک انسانی که متفکر نیست تصمیم میگیره که یک انسانی باشه که همگی به او بخندن، افتاده باشه، عقب و پس مانده باشه، یک انسان شکسته و ریخته باشه. پس تو باید که تفکر بکنی تا بتونی تصمیم درست بگیری. در هر تصمیم زندگی تفکر نقش داره. در اولین تصمیم که تصمیم شناخت خودت هست و معرفت جهان هستی هست، اول شناخت خود که مهمترین بحث در زندگی شما شناخت خود هست. تو اگر خودت از چشم خودت پنهان باشی و خودت را نشناسی، نمیتونی تصمیم درست در زندگی بگیری. وقتی تفکر به شناخت خودت انجامید، بعد میتونی به تصمیمات بسیار خوب با تفکر عالی تصمیم بگیری. یکی تصمیم میگیره شراب بخوره، یکی تصمیم میگیره آب بنوشه.
آیا اونی که شراب می نوشه تصمیم درست گرفته یا اونی که آب می نوشه؟ شراب باعث زوال عقل میشه و خود سیستم عصبی و نیورون های عصبی را میپوشانه و زایل میکنه. به همین دلیل هست که انسان دیگه میشه تصمیم میگیره شراب بنوشه. ولی اونی که شراب واقعی میخواه بنوشه، اونی که میخواه که آب بنوشه، اونی که میخواه حلال بنوشه، تا اینکه به شراب های واقعی برسه تصمیم درست گرفته. چالش های زندگی را تفکر میتونه براتون حل بکنه. هر چالشی در زندگی با تفکر درست حل میشه. هر مشکلی در زندگی میتونه که با تفکر درست حل بشه. و حقیقت جهان هستی رو شما میخواین بشناسین، حقیقت خدا رو میخواین بشناسین، یک دقیقه تفکر واقعی شما رو بیرون میکنه از گودال جهل و نادانی که هستین. خود آیات قرآن که این چونین بالای خطی نوشته شده در قرآن و آیات الهی این چونین در جهان هستی ما پخش هست. آفتاب یک آیه الهی، آسمان، باران، ابر، کوه، اینها میتوند وقتی تو تفکر بکنی برو بالا یک قطره باران تفکر کن که این چگونه این قطره باران ساخته میشه و تا زمین میرسه. میتونه ایتونه به شناخت و حقیقت نزدیک بکنه و اینها باعث رشد شخصی تو از درون میشه. وقتی تفکر میکنی از درون رشد میکنی. وقتی تفکر بکنی تو شخصیتت از درون ساخته میشه. وقتی که تفکر میکنی از درون به پختگی میرسی. وقتی تفکر میکنی به آرامش ذهنی میرسی. و انسان متفکر انسانی است که خطا و اشتباه نمیکنه، چون الله متعال چنان قدرت داده به ذهن که میتونه ذهن شما تصمیمات رو درست بگیره، میتونه ذهن شما با تفکر واقعا دنیا رو متحول کنه. یک انسان میلیاردر به انسان فقیر چه تفاوت داره؟ تفاوت فکر داره. انسان میلیاردر فکرش فکر میلیاردری هست، فکرش به اندازی میلیاردها ارزش داره، ولی انسان فقیر فکرش فقیرانه هست. یک انسان دانشمند با یک انسان جاهل چه تفاوت داره؟ اون فکرش فکر دانشمندی هست، بالای دانشمندی فکر کرده، خطا نکرده، اشتباه نکرده. ولی یک انسان جاهل بالای جهل فکر کرده. فکر چیست؟ فکر یک حضور اولیه برای یک جریان هست. شما اگر یک جریانی در زندگیتون اتفاق میفته و او را میبینین، در ذهنتون یک جریان ایجاد میشه و این جریان ذهنی فکر هست. یک اتفاقی میفته، یک خودکاری به دستتون میگیرین و یک چالشی در ذهنتون. اولین چیزی که ایجاد میشه فکر هست. ولی فکر چه زمانی درست میشه؟ این فکری که ایجاد میشه هم میتونه مثبت باشه و هم میتونه منفی باشه. ولی فکر چه زمانی درست میشه؟ زمانی که فکر به تفکر تبدیل شه. یعنی شما این اتفاقی که افتاده در زندگیتون به تفکر تبدیل بکنید. تفکر خودش یک فرایند تحلیلی هست. اتفاق را تحلیل میکنه، تجزیه میکنه، پردازش میده و میخواه به نتیجه برسه. با تفکر کردن تو به نتیجه میرسی و بعد باید بری تعقل بکنی. تعقل چه کار میکنه؟ وقتی تو تفکر کردی با ذهنت، این ذهن سیگنال های تفکری با قلب وصل میکنه و قلب میتونه که تصمیم درست را بالاخره با تعقل و کارگیری منطقی و رسیدن به یک انتخاب صحیح و درست برای شما تقدیم بکنه. بلی این اتفاقی که افتاد، تفکر تجزیه و تحلیلش کرد، تعقل بالاخره تصمیم نهایی را گرفت و این تصمیم زیباترین و درستترین تصمیمی است که شما در زندگی میگیرید.
این تصمیم تفکرانه بوده، تصمیم عاقلانه بوده. ذهن ما یک سیستم درست فکر کردن داره که ما بتونیم توسط این سیستم درست فکر بکنیم. همون که قبلا گفتیم که اگر ما فکر میکنیم، تفکر میکنیم، بعد از اینکه فکر ایجاد شد، نیاز اشد ما این هست که درست تفکر بکنیم. شاید خیلی از انسانها تفکر میکنن، ولی چون تفکر درست نمیکنن به اشتباه میرن، تفکر درست نمیکنن شکست میخورن، چون تفکر درست نمیکنن به نتیجه نمیرسن. حالا تفکر درست با سیستم منطقی میشه. من سیستم داریم در ذهن ما که سیستم منطقی هست، یعنی گزینه ها را میمانه بدون اینکه دخالت اعتصابی باشه، بدون اینکه دخالت تعصبی باشه یا دخالت قهر و غضبی باشه، بسیار بسیار منطقی. یکی از بزرگان میگفت هیچگاه در حالت خشم تصمیم نگیریم، هیچگاه در حالت قهر تصمیم نگیریم، چون تفکر به تصمیم می انجامد. تو تفکر میکنی بالاخره یک تصمیم میگیری. در حالت قهر و خشم نباید تفکر بکنی، باید با سیستم منطقی تفکر بکنی. خیلی عالی و منطقی بیایی بنشینی و با آرامش روی مسئله تفکر بکنی. 2. باید که بشناسی کجا ذهن من ممکنه هست خطا بکنه. بعضی اوقات در تفکر کردن انسان خطا میکنه، به همون خاطر سیستم تعقل گذاشته شده. وقتی به سیستم تعقل راجع میشه، سیستم تعقل باید شناسایی بکنه. قد سیستم تعقلتون قوی باشه که بفهمه که ای اشتباه گرفته یا درست. و 3. اطلاعاتتون وقتی تفکر میکنین، زمانی تفکرتون درست میشه که اطلاعات کافی باشه. در مورد موضوعی که تفکر میکنید اطلاعات کافی را داشته باشه. وقتی نمیفهمین برین بفهمین، برین تصمیم بگیرین. طرف میخواد با فلانی ازدواج بکنه ولی اطلاعات کافی نداره، وقتی تفکر میکنه میگه باشه ازدواج میکنم. نه، اطلاعات کافی داشته باش. طرف میخواد یک تجارت را بیاندازه، اطلاعات کافی نداره، نمیفهمه که اگر من این تجارت را آغاز بکنم چقدر میتونه این تجارت ارزشمند باشه و میزان سود و آوریش و مفاد این تجارت چند درصد هست. اگر این اطلاعات را داشته باشه، طرف میتونه تجارتش موفق باشه. اگر نداشته باشه نمیتونه که تصمیم درست بگیره، تصمیم عجولانه میگیره بدون اطلاعات. باز میگه من چرا شکست میخورم؟ خب برادر، تصمیم عجولانه گرفتی، تصمیم بدون اطلاعات گرفتی. و همه جانبه، شماره 4 که خیلی مهمه، تفکراتتون باید همه جانبه باشه. هیچ وقت از زاویه خود تنها فکر نکنین به یک مسئله. از زاویه جامعه نگاه بکنین، از زاویه طرف مقابل نگاه بکنین. چرا اکثرا زن و شوهرها با هم دیگه دعوا میکنن، جنگ میکنن و باعث میشه زندگی ها از هم بپاشه؟ چون همه جانبه نگاه نمیکنن به قضیه. شوهر از طرف خود نگاه میکنه، خانم از طرف خود نگاه میکنه. و احساسات، شماره 5 چیزی که خیلی خیلی مهم است که در تصمیم گیری ها و تفکراتتون احساسات وارد نشه. شما بالا یک آیه قرآن میخواین تفکر بکنین، شیطان میاد شما رو احساساتی بکنه و تفکرتون مسلکی نمیشه، آیه قرآن را نمیتونین درست تفکر بکنین. و چیزی که خیلی خیلی مهمه در شماره 6 نوشتن افکار هست. وقتی شما بالای آیه قرآن تفکر میکنین، بالای یک آیه به خاطر شناخت الهی تفکر میکنین و یا هم روی یک مسئله مهم زندگیتون تفکر میکنین، با نوشتن بنویسین تفکراتتون را. و شماره 7 آنچه خیلی خیلی مهمتر از نوشتن هم هست، مشورت کردن هست که با اهل اون مسئله و با اهل اون چیزی که شما قرار هست تصمیم بگیرین و اتفاق بیفته برین مشورت بکنین. و شماره 8 آنچه تفکر را درست میکنه این هست که ارزش ها را حفظ بکنین. باید در تفکرتون چه چیزی به شما ارزشمند هست.
تفکر میخواین به کجا برسین؟ آیه از قرآن هست در سوره تین آیه 4 الله متعال میفرماید لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. ما در زیباترین و نیکوترین ساختار انسان را آفریدیم. چقدر نیاز به تفکر داره این مسئله. احساسات را کنترل بکن، برو از زاویه یک گاو به انسان نگاه بکن. چقدر گاو میگه که این انسان زیبا آفریده شده، ای کاش من به شکل انسان می بودم. چقدر ملائک میگن ای کاش من انسان می بودم. و اگر میخوای تفکر درست بکنی، به این تفکر درست بکن که سیستم منطقی. بیا فکر کن من این سیستم قلبی در من چقدر جالب است، چقدر زیبا هست، چقدر شگفت آور هست. واقعا مرا الله متعال چقدر زیبا آفریده، با این چشم، با این بینی و دهن و این گوش، این دست چقدر زیبا حرکت میکنه، صورت چقدر زیبا هست. و اگر از زاویه های مختلف نگاه بکنی، بری از لحاظ طبی اطلاعات کافی جمع‌آوری بکنی درباره این مسئله که واقعا آیا انسان ساختار زیبا داره یا نه. علمای طب چقدر شگفتی دارن و چقدر شگفت انگیز کتاب ها نوشتن درباره ساختار بدن انسان و اینکه واقعا انسان زیبا آفریده شده. و تو میتونی کتاب ها درباره زیبایی خودت بنویسی، تفکر بکنی بنویسی واقعا ما چقدر زیبا آفریده شدیم. تنها در باره سیستم چشم انسان که میلیون ها رنگ را یک چشم میتونه تشخیص بده. این سیستم بویایی، هزارها بویی که توسط بینی تشخیص داده میشه. سیستم عضلاتی، سیستم استخوانی و سیستم های مختلفی که در بدن انسان هست. تفکر در آیات قرآن پنجره های بسته ذهن شما را میگشاید و باز میکنه. تفکر در آیات قرآن انسان را به افقهای گسترده تری از ادراک، درک و بیداری و شناخت و معرفت میرساند. بالای آیات قرآن باید تفکر کرد، بالای آیات الهی باید تفکر کرد. یک آیات قرآن داریم در روی کتاب نوشته است، یک آیات الهی هم خود انسان یک آیه الهی است. من و تو یک آیه الهی هستیم. این چشم یک آیه الهی هست. این جهان هستی آیه الهی هست. باید تفکر شود و اینها میتونه انسان رو به افقهای گسترده‌ای از درک و بیداری و شناخت و موفقیت برسانه. هرگاه که اندیشه در انسان و تفکر در انسان با کلام الهی یک جا شود و تو اندیشه و تفکرت با کلام الهی یک جا شود، راه‌های تازه‌ای از فهم، درک، شهود در جان تو روشن میشه و جهان هستی برای چهره تازه و زیبای دیگی پیدا میکنه. الله متعال میگه و هو الذی جعل اللیل و النهار خلفة لمن اراد ان یذکر. شب روز پی در پی قرار داده شده برای کسانی که بیندیشند. هر کی بخواهد اندیشه بکند میتونه به اوج معرفت و علم و آگاهی برسه. پس تأمل ژرف و دقیق و تفکر خیلی دقیق و زیبا در آیات الهی که تأمل و تفکر ژرف در آیات روح انسان را از غفلت‌ها بیرون می‌کند، هوشیاری را در انسان بیشتر و بیشتر می‌کند. و امروز تمرین‌های مراقبه‌ای و یوگا را به خاطر این مسئله غیر مسلمانان انتخاب می‌کنند، ولی کفایت کننده نیست. یوگا و تمرین‌های مراقبه با پای این تمرین تفکر در آیات الهی نمیرسه. نرین یوگا نکنین، روی آیات الهی تفکر بکنین، تأمل بکنین. یوگا چه هست؟ مراقبه نکنین، روی آیات الهی تفکر بکنین. وقتی قلب انسان با آیات الهی هم نوا میشه، وقتی که نور آیات الهی و قلب انسان میریزه، حتی اگر یک آیه باشه،
آنچنان این در جان انسان نیرومندی ایجاد میکنه که مسیر زندگی انسان را و کیفیت حضور انسان را در جهان هستی و نگاه انسان را نسبت به جهان هستی دگرگون میکنه و زیبا میسازه. به دست بیاریم اینها را که الله متعال میگه افلا یتدبرون القرآن، آیا در قرآن تدبر نمی کنند، با ژرف و دقت تفکر نمی کنند؟ ما قرآن را راهی برای تفکر و تدبر و رسیدن به معرفت و شناخت آفریدیم که راه درست تفکر از نظر قرآن هم نگاه بکنین همان تدبر هست، یعنی تفکر ژرف و دقیق، تفکر آرام و تفکر با ایجاد پرسش و سکون و پاسخدهی از درون و پیوند دادن او با جهان بیرون. این هست که این مسیر همان مسیری میشه که انسان را به شناخت الهی و شناخت خود و به حقیقت جهان هستی نزدیک و نزدیکتر میکند. آری این اندیشه نورانی، این تفکر نورانی همچون پلی است که دل انسان را با حقیقت پنهان عالم پیوند میدهند و پلهایی که شیطان برای ورود در قلب انسان آماده کرده بود را میشکند و انسان را به سوی معنا و حقیقت هدایت میکند. انشاءالله که با تفکر واقعی دلهایتان شاد شود و با نور الهی نزدیک و نزدیکتر شوید و بتوانید از این معانی واقعی و با تفکر عمیق و آرام و ژرف به شناخت الهی و تقرب او برسید و ایمانتان و علم و اندیشهتان هر روز زیباتر شود. تفکراتتان عالی باد و علم و اندیشهتان به ثریا برسد تا بتوانید با این جهان بیرونتان را هم زیبا بسازید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.